سلام کاترین جون. من دارم از این معجون درست میکنم برای فرشید. یه دفعه یادم افتاد که برات فیلم برداری کنم. ببین این 3 پکیجه از هول فود گرفتم تو پکیجایی که اونجا مرغا هستش میبینیم ارگانیک. بعد اینو ریختم تو همین پات، بعد آب ریختم روش، یه مقدارم نمک ریختم، گذاشتم نیم ساعت موند. بعدن شستمش، رینسش کردم، بعد ریختم توی این، گذاشتم که جوش بیاد. بعد دیدی انقدر آب ریختم که کاور کنه، خیلی زیاد نباشه، همینقدر که کاور کنه. حالا یه خورده بیشترم شد، دست فاین. خب بعد یه مقداری کفشو دیگه نخواستم اونا رو بگیرم ازت، یه مقداری کف میکنه، زیاد نه. بعد اون کفا رو گرفتم با همین چیز، اونا رو ریختم دور. این الان دیگه اوکیه. این چربیام که میبینی مال خودشه، همون معجون است. اینجا 2 پیاز متوسط درشت، ببین چجوری چیزش کردم، چاپش کردم. اینا رو میریزم توش. توی این 3 پکیج 2 تا پیاز بزرگ. من از یلو آنین استفاده میکنم. الان این آنین هم که میریزی تازه خودش بازم آب میده. بذار اینا رو بریزم بخیش. انداختم. بعد یه دستی آشپزی نکردم. خب این پیاز، بعد 2 حبه سیر بزرگ. اینا رو خیلی چاپ نکن، همین فقط بزرگ باشه. بعد زردچوبه، دیگه نمک فلفلشو دیگه خودت دیگه، من زیاد نمیزدم، اگه کسی خواست میزنه. اینم نمک و فلفل. خب میذارم 2 مرتبه خوب جوش بیاد. بعد البته وقتی جوش اومد کجا گذاشتم اینو؟ وقتی جوش اومد صبر کن، یادم رفته. یه تاچ بهش، خیلی کم خیلی کم تاچ بهش سینمون میزنم. ببین اینقدر کافیه. این میذارم حالا این بجوشه، پدر صابش در بیاد. وقتی که جوشید قلقل اومد، زیرش رو کم میکنم، نه خیلی کم، یه جوری که یعنی هم بجوشه همینم که خیلی هم خودشو نکشه. خب this is it. حالا من بعداً عکس میگیرم دیگه، حرف نمیزنم که بهت نشون بدم که تحت چه چیزی وقتی داره قلقل میکنه، چون نمیدونستم تیکه تیکه چجوری فیلم بگیرم بگم حالا اینجوری میکنم حالا اونجوری میکنم. من که بلد نیستم این کارا رو. گفتم حالا از اینجا نشون بدم دیگه، ولی بعداً عکس میگیرم مثلا که در چه وضعیه، چه جوریه، اون وقت برات میفرستم. ایشالله که خوب باشی. that's it. البته مسیجت هم گرفتم، حالا ببینیم چی کار میکنه. که قربونت برم، مواظب خودت باش. love you, bye.